تویی که دنبال آب جوش هستی که باهاش وزن کم کنی یا سایز کم کنی، خوب اینا رو که بهت میگم گوش کن. اولین نکته، سعی کن که طبع قالب بدنت رو به گرمی ببری و رو به تعادل ببری، چون اکثر کسایی که اضافه وزن دارن طبع سردی دارن. نکته دوم، آب جوشی که میخوای استفاده بکنی، نذار آب جوش سرد شده استفاده کن. آب جوشی که هنوز گرمه رو استفاده بکن، چون وقتی که گرم باشه متابولیسم میبره بالا، وقتی که گرم باشه چربی‌ها رو میسوزونه و وقتی که گرم باشه سم از توی بدن پاکسازی میکنه. پس نذار آب جوشیده یه سرد مصرف نکن. آب جوش موقعی که گرم استفاده کن. نکته بعدی این که تو حداقل 2 بار در طول روز بعد آب جوش رو استفاده بکنی، یکی صبح ناشتا و یکی شب قبل خوابت. این دوتا تایم یکی از بهترین تایماییه که باعث هم چربی سوزی میشه، همین که میتونی سم بدنت رو باهاش پاکسازی بکنی. نکته بعدی که باید حتما رعایتش بکنی، از خوردن غذاهای سرد و بلغمی مثل مرغ و گوشت گوساله و آب یخ و حتی لبنیات بیش از اندازه، نمیدونم برنج، اینجور چیزایی که غذاهایی که سرده رو خیلی باید کمش بکنی، چون اگر میخوای وزن کم کنی باید سردی بدنت کاهش پیدا کنه تا متابولیسمت بره بالا. این چند تا نکته رو که رعایت بکنی، به راحتی با آب جوش میتونی هم سایز کم کنی هم وزن کم کنی. پس 2 بار در طول روز استفاده کنی آب جوش رو و حتی میتونی بهش عسل اضافه کنی، گلاب هم اضافه بکنی که طبع خود آب رو هم گرم کنی، چون ما با آب جوش فقط حرارت آب بردیم بالا ولی طبع آب هنوز همچنان سرد هست، ولی با اضافه کردن عسل و گلاب بهش میتونیم طبعش رو هم گرم کنیم. به همین راحتی این فرمول انجام بده و هم سایز کم کن و هم وزن کم کن. حتما ما رو دنبال کنید، چون کلی اطلاعات بهتون میدم که چطوری سلامتتون رو باهاش ارتقا بدید. خیلی دوستتون دارم. امیدوارم که همیشه حال دلتون و حال مغز و بدنتون هم عالی باشه. دوستتون دارم. خداحافظ.